همه چیز از جای شروع شد که کتابو پیدا کردم. فریدون و رستم در آخرین مبارزه با اجنه به طلا تبدیل شدن و این کتابو شاهین نوشت. آدرسش رسید دست من، خزانه‌ای که پر از تندیس طلا و طلا بود. سلام دوستان، اگه به داستان‌های ترسناک علاقه دارین حتما قبل شروع داستان کانال ما رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو هم لایک کنید و زنگوله رو هم فعال کنید که اولین نفری باشید که ویدیوها و داستان‌های ترسناک ما رو میبینه. قسمت اول، بشنویم داستانو از زبون سلطان. سلام علیکم، من سلطانم. الان که دارم حرف میزنم 40 سالمه. سالها آشپز یه هتل بزرگ توی مشهد بودم. زندگیم بوی برنج و روغن گرفته بود. بعد از اون همه روزای سخت بالاخره بازنشستگی زودرس گرفتم. اما آدم وقتی یه دفعه میمونه تو خونه حس میکنه یه چیزی تو زندگیش کمه. منم کم کم رفتم سراغ کاری که همیشه پنهونی دلم میخواست. اون روز با خودم گفتم اگه میخوام گنج پیدا کنم باید مستقیم برم تو دل کوه. نقشه پیرمردای مشهدی هنوز تو دستام بود. یه علامت، نشونه، یه مسیر طولانی که میرسید به مسیر اصلی دفینه. از راهروهای زیرزمینی قله های کوهتون رد میشدم. تنها ابزارم بیل و طناب بود. نه چراغ حرفه‌ای، نه دستکش و نه کلاه مخصوص. فقط همون دوتا چیز و یه دل پر از جرأت. راه افتادم سمت کوه. هوا سرد، باد، همین جوری من میلرزیدم. فکر میکردم کسی دنبالمه. وقتی رسیدم به ورودی تونل خاک و سنگ ریخته بود، ولی شکافی پیدا کردم که با طناب میشد از بالای کوه وارد شد. این کوه انقدر بزرگ بود که فکر کنم هنوز سر قله‌اش بودم. طنابو به یه ستون سنگی سالم گره زدم. چراغ قوه رو روشن کردم و با قدمای آهسته آروم آروم رفتم. راهرو باریک، سقفش پر از ریش و خورد سنگای شل. طنابو وصل کرده بودم اگه زیر پام خالی شد حداقل اون طناب منو نگه داره. به یک جایی که رسیدم بیل آماده کردم. هر چقدر خاک ریخته بود و سنگ بود با احتیاط شروع کردم به کندنشون، اما همیشه دستم به طناب بود که زمین نشست نکنه، سقوط نکنم. پیرمردای قدیمی این دوروبر میگن که داخل این کوه یه گنجینه است، یه گنجینه خیلی بزرگ، یه خزانه. بعد از اینکه یک سوراخ ایجاد کردم از اونجا رد شدم. به یه جایی رسیدم که تونلش به چند تا شاخه تقسیم میشد. نقشه خیلی واضح نبود. یه علامتایی روی دیوارا بود، خطای کهنه و خراشیده. انگار یه جنگ تن به تن اینجا اتفاق افتاده بود، اما نشون میداد که مسیر درسته. هر حرکت من یه عجیبی همراه داشت، مثل اینکه یه نیروی نامرئی داره توی این غار، توی این کوه نگهبانی میده. اما ترسی نداشتم. بالاخره رسیدم به همون علامت. معلوم بود که همینجاست. چند دقیقه با بیل و دست خاک و کنار زدم و کندم. خاک ریزش میکرد همش. سنگا تو سکوت کوه تکون میخوردن. یه کاری میکردن که من دور و بر رو نگاه کنم، اما هر چقدر کندم چیزی نصیبم نشد. وقتی رو دیوار رو نگاه کردم دیدم یه علامت زده. انگار میگفت برو جلوتر. همین جوری رفتم. دیدم رسیدم به یه اتاق بزرگ. زمینش نرم شده بود. انگار یه چیزی زیرش منتظر من بود. دیوار اتاقکو با دست و بیل کندم. یه سوراخ ایجاد شد. رفتم تو همون اتاقک بزرگ. خیلی بزرگ بود. هیچی داخلش نبود به جز چند تا صخره، اما یه علامت سیاه روی زمین. شروع کردم زیر اون علامت رو کندم. یهو دیدم یه صندوقچه کوچیک پوسیده پیدا کردم. هیچ نشونه‌ای از خطا، طلسمای قدیمی رو چوبش نبود، اما وقتی زیرش رو نگاه کردم پر از طلسمای عجیب. انگار وقتی این جعبه رو باز می کردی، این صندوق رو باز می کردی، اجنه می افتاد به جونت. خیلی ترسیدم، اما تصمیم گرفتم که برگردم، ولی با صندوقچه. با احتیاط برداشتمش و راه افتادم سمت ورودی. وقتی که روبروی ورودی واساده بودم کوه زیر پام. یهو بازش کردم. یهو دیدم یه دود سبز غلیظ زد بیرون.
درست مثل یه سم کشنده ازش بلند شد. چی کار میتونستم بکنم؟ چشام و دهنم پر شده بود از همون بخار عجیب. سرفه هام شروع شد. چند دقیقه تمام گلوم، ریه هام میسوخت. نمیدونم چند دقیقه گذشت ولی حس کردم دارم خفه میشم. در صندوقچه رو بستم. یکم نفس گرفتم. دوباره باز کردم و سری دستمو کردم داخل صندوقچه. یک کتاب داخلش بود. بیرون کشیدم. کتاب چرمی سیاه بدون اسم و نشونه، وزنش سنگین، انگار از جنس یه سنگ بزرگ باشه. اما صندوق خالی بود. هیچ طلا، هیچ جواهر، هیچ چیز دیگه ای توش نبود. فقط همین کتاب. با دستای لرزونم کتاب و محکم گرفتم. گفتم شاید طلا داخلش باشه. بدون اینکه حتی یه نگاه به داخل صندوق بندازم سریع شروع کردم به عقب رفتن. کتابم دستم بود. عقب روی کوه رفتم پایین کوه. کتاب و محکم تو دستم گرفته بودم. با خودم گفتم خب هیچ گنجی توش نبود، ولی این کتاب یه چیزیه که نباید دست کم گرفتش. شاید یه چیز دیگه‌ای تو دل این کوه باشه. از دست زمان اومده بیرون و هنوز نمیدونم چی توش این کتاب. تصمیم گرفتم برم روی نوک قله. وقتی واسطاده بودم روی نوک قله تون داد زدم خدا خودت سلطانو کمک کن. اینجا همون جایی که 1000 سال پیش همه گناه ها دفن شده. حالا من اینجا واسطادم و این کتاب دستمه. یه چیزی بهم برسون. نه طلا بود نه جواهر، فقط یه صندوق خالی. یهو دیدم زیر پام داره میلرزه. فکر کردم بهمن یا شاید زلزله باشه، اما یه نشونه بود. با خودم گفتم باید برگردم مشهد پیش اون پیرمردا، ببینم اونا چی میگن، چی میدونن. اونا که حتی اسمشونم به من نگفتن. حداقل از این کتاب بپرسم. کتابو محکم گرفتم و از قله کوه شروع کردم به پایین اومدن. رسیدم پیششون و گفتم شما که هیچی از خودتون به من نگفتین، حداقل از این کتاب بگین. یکیشون گفت باشه، هم از خودمون میگیم هم از این کتاب. من ملا نصرالله هم، این رفیقمم آقا محمد. گفتم خب اینا رو که فهمیدم، ولی نه طلا نه جواهر نه سکه، هیچی. فقط همین کتاب بود. برای این کتاب منو فرستادین؟ ملا نصرالله گفت آها فهمیدم. میبینی پسر، این کتاب ماوراییه. چیزی که دستت افتاده نه هر کسی میتونه بفهمه چی توشه، نه هر کسی میتونه بازش کنه. هر کسم لیاقتشو نداره. گفتم ماورایی؟ لیاقت؟ یعنی من لیاقت دارم؟ گفتم مگه چی توشه؟ اون یکی دیگه گفت پسرم، چیزی که تو گرفتی دستت فراتر از یک کتاب ساده است. یه گنج واقعی نیست، اما میتونه مسیر یه گنج واقعی رو بهت نشون بده. گفتم یعنی باید بخونمش دیگه. ملا نصرالله گفت برو کتابو باز کن بخون، به هیچ کسشم نده. از همون لحظه که دستت میگیری کم کم میفهمی که چه گنجی رو پیدا کردی، ولی مواظب باش، این گنج خطر هم داره. گفتم خطر؟ مگه ممکنه؟ برای من خطر وجود نداره. اون یکی گفت آره پسرم، هر کسی که ارزششو نداره، نتونه اونو به دست بیاره یا برای خودش نگهش داره، خیلی چیزا میتونه تو راهش پیش بیاد. ولی اگه برای خودت باشه، گنجو برای خودت برداری، با هیچ کسی تقسیم نکنی، مال خودته، هیچ اتفاقی هم نمیفته. گفتم یعنی فقط مال خودم دیاره؟ گفت آره. خونه که رسیدم درو محکم بستم. روی تخت نشستم. دستام هنوز میلرزید. میترسیدم که کتابو باز کنم. گذاشتمش روی میز. چند دقیقه بهش خیره شدم. چرمی و سیاه. به خودم گفتم وقتشه بفهمم این کتاب چی برای من داره. چرا این پیرمردا فقط به من آدرس اونجا رو دادن؟ چرا به کسی دیگه ای ندادن؟ صفحه اولو که باز کردم نوشته بود کتاب را ورق بزن. ورق آخرش نشانه جایی است که نور ماه روی تیکه سنگی میفته که هیچ نوری به آن نیاز ندارد. ولی من عجله داشتم.
زدم صفحه آخر. هیچی نبود، هیچ نشونه‌ای. گفتم شاید اون پیرمردا راست میگن. این یک کتاب ماوراییه. باید کل کتابو بخونم تا به نتیجه‌ای برسم. زدم صفحه دوم. نوشته بود: من فریدون هستم، کسی که در کوه و دشت و خراسان رشد کرده و گوش سپرده به دنبال صدای باد. سال هاست که میدانم دنیا فقط آنچه که دیده می شود نیست و در پس هر سایه کودکیم را در نزدیکی کوه تون گذراندم، جایی که شبها اجنه و قصه هایشون با صدای باد یکی میشن، با آدم ها آسیب میزنن، عدالت و برعکس میکنن. از همان زمان فهمیدم که باید چشمهایم را باز نگه دارم و با اجنه و شیاطین بجنگم، بلکه دیگران هم در مسیر عدالت گام بردارند. هر روز که گذشت به این باور رسیدم: آنچه در تاریکی ها پنهان است میتواند راه روشنایی را به ما نشان دهد. شاید این کتاب تنها کلید رسیدن به آن روشنایی باشد. من فریدون هستم، زاده سال 600 میلادی، در خراسان نزدیکی کوه تون. پدرم مهراب مردی دلیر و نجیب بود و مادر عزیزم گلنسا زنی مهربان و خردمند. همانطور که سرنوشت رقم میزند، من خیلی زود بدون پدر و مادر بزرگ شدم. کودکیم در میان کوه‌ها و دشت‌ها گذشت، با قصه های کهن. هر روز که میگذشت حس میکردم باید شجاع باشم و یاد بگیرم تا روزی بتونم با ظلم و تاریکی که بر زندگی مردم سایه افکنده مقابل اجنه وایستم و شاید تنها کتابی که در دل کوه پیدا خواهد شد مرا با مردم آشنا کند. مردم آینده. مردمم گفت که قبل از این که من چشم به جهان بگشایم، یه جن نامرد افتاده بود به جان مادرم گلنسا و حسابی اذیتش میکرد. انگار که میخواست پیش از این که من پا به این دنیا بذارم جان منو بگیره. مردم ده از ترس حرفی میزدن. کسی جرأت نمیکرد دم از کمک بزند. اما خدا رحم کرد و مادر بیک، پیرزن دانویس روستا صاحب وردها، اومد پیش مادرم، دعا خوند، هرز بست و جنو از بدنش بیرون راند. بعدش با یه صدای آروم و قاطع مادرم گفت: پسرم، قرار روزی این نامردا رو شکست بدی. واسه همین خواستن به من آسیب بزنن که تو پا به این دنیا نذاری. این گونه شد که من فریدون در خراسان کنار کوه تون چشم به جهان گشودم. ولی بعد از 7 سال مادر و پدرم رفتن و من تنها موندم. ابتدا میدونستم قراره که با اجنه و شیاطین روبرو شوم. بچگیمو توی روستای نیک گذروندم، جایی که قصه های قدیمی زیادی داشت از اجنه. مردم روستا همیشه شبا از صداهای عجیب میترسیدن. هر سایه براشون یه تعبیر داشت. اما با همون صداها من بزرگ شدم. گوش دادم و یاد گرفتم که پشت هر صدا چه سایه‌ایه، چه جنیه، چه شیطانیه. داستانی نهفته است. همین شد که از بچگی حس کردم روزی باید با جن و اجنه بجنگم، چون اونا باعث مرگ پدر و مادرم شدن. همه چیز یه شامگاه بی ستاره شروع شد. وقتی که به بلوغ رسیدم، تو خونه کاهگلیم نشسته بودم کنار چراغ روغنیم که نورش زرد و لرزون. دستمو گرفتم روی دعایی که مادر بیک سالها پیش برام گذاشته بود. یه تیکه پارچه با خطای ریز دعا که همیشه ته کمرم بود و رفتم سمت غاری که بچه ترها میگفتن شبا صدایی از توش میاد. نزدیک ده سگا شروع کردن به واق کردن بیوقفه. مردم تو خونه هاشون درو بستن و چراغا رو خاموش کردن. من اما اگه عقب می نشستم می گفتم غرور من نیست که میمونه. حق نبودن مردم رو می خواستن تیشه بزنن. پس رفتم چراغا رو هدایت کردم. با چاقوی آهنی کوچیکم رفتم، فقط برای این که کار روزمرم بشه. ولی آهن بودنش خیالم رو راحت می کرد.
یه چاقو کنارم بود. تو درون غار هوا تاریک. اولش یه بوی ضعیف ناپاک حس کردم. بعدشم یه صدای جونور، بلکه صدای چیزی که مثل حرفای آدمیزاد بود، ولی غلط و پیچ در پیچ، مثل زمزمه از داخل خود دیوار غار برمیخواست و به گوش من میرسید. اولین اجنه که ظاهر شد شبیه انسان نبود. قامتش کشیده، دستاش کشیده تر از حد معمول، چشاش تو تاریکی برق میزد. ولی چیزی که بدتر بود نفسش بود. اونجا رو گرم میکرد، مثل یه دود سبز بود. اولین اشتباه من این بود که جلوی اون واسادم و فریاد زدم. فریادم بیشتر مثل صدا کردن یه انسان بود، اما چند تای دیگه شونم ظاهر شدن و خندیدن با شاخهای دراز که انگار از گرمای جهنم ساخته بود. دستمو روی سینم کشیدم. گفتم چی کار کنم؟ من با اینا که نمیتونم روبروشم. اما گفتم چرا که نه؟ من باید اولین آدم باشم بین اون همه آدم توی دنیا. یه چیزی که بعد فهمیدم، اجنه مثل ما نیستن که یه بدن باشن با یه زخم بمیرن. اونا گره خوردن به جاهایین که به یه آثاری، به یه سنگی، به یه علامت، یه شیء. هر جا که آثار کهنه و نقش یا چیزی باشه، اونجا جونشونه. اونا قوی ترن، پس باید منبع جونشون رو پیدا کنیم، نه دنبال شکارشون باشیم. اون موجوداتی که اونجا بودن و اون شب تو همون غار با همون خنجرم کشتم. اما بعدن متوجه این موضوع شدم که بعضیاشون یه منبع جون اصلی دارن. وقتی که برگشتم هنوز اون پیکر شکسته رو تو دستم نگه داشته بودم. دستام میلرزید، زانوام کم آورده بود، ولی هیچی از رضایت نداشتم. مادر بیگ گفت تو فقط با زور بدنه کاری نکردی، ریشه سر این نامردیا رو داری میزنی. من اما میدونستم هنوز تموم نشده. این اولیش بود. از اون روز مردم ده کم کم دیگه شبا بیرون خونشون میموندن. حرف سر این بود که یه بچه‌ای به دنیا اومده که میتونه با اینا بجنگه. پخش شد همه جا، این خبر پخش شد. من برگشتم به روستا با لباس خاکی، چراغ نیمه خاموش. تو دلم میدونستم این فقط آغاز نبود. اجنه ضعیف نشده بودن، فقط جاهایی که پنهان بودن و تغییر دادن و منم باید یاد بگیرم، نه فقط با آتیش و خنجر، بلکه با شناخت نشونه ها، با دعاها، با طلسما، با هر چیزی که مادر بیگ بهش میگفت چشم حقیقت رو به روش وایستم تا بتونم یاد بگیرم. اون شب تا صبح نخوابیدم. بعد از این که از پیش مادر بیگ رفتم سمت روستا و مردم رو دیدم و بعدشم رفتم تو خونم. گوشام پر از حرف بود، اما دیگه از ترس نبود، از تمرکز بود. اون شب که تو اون غار با پیکر اون اجنه روبرو شدم، من تقریباً 18 سالم بود، جوان سرخورده از دنیا. اما یه چیز تو دل من از اول روشن بود، نباید عقب بکشم. 6 ماه از اون شب نگذشته بود که مادر بیگ افتاد به بستر. اول فکر کردم تب کرده یا دردش عادیه، ولی تبش پایین نمی اومد. رنگش پرید. خودش میگفت این طبیعی نیست، این کار اوناست. یاد حرفش افتادم. راست میگفت. پیش از تولدم جنا مادرمو زدن زمین. الانم مادر بیگ. چاره ای نداشتیم. شنیده بودم که تو کوهستان دور یه حکیم هست که اسمش رو مردم با احترام میبرن. میگفتن اونجا جاییه که آسمون کوه هم دیگر رو میبوسه. حکیمانی زندگی میکنن که با طلسما و دردای اجنه کار دارن. اسم کوه سرسپید بود. راهمون دراز و پرخطر. مادر بیگو پشتم بستم و راه افتادم به اون سمت. سفرمون هفته ها طول کشید. از دشتا گذشتیم، از تنگه ها و از کاروان سراهای خاکی گذشتیم تا بالاخره رسیدیم تنگه زاغ، جای ترسناک باریک
بین دو قله، جایی که بادنگار همیشه یه حرفی برای گفتن داره. وقتی که داشتیم از اونجا گذر می کردیم، 2 اجنه، نه شبیه انسان نه کاملا نامرئی، سر صورتشون خمیری با چشمای براق و قرمز. یکیشون گفت این بوی زندگیه، این بوی مادریه که از ما گرفتن. همونجا فهمیدم که اینا نگهبانای راه ما هستن، نمیخواستن ما بریم جلو که حکیم رو ببینیم. من دستمو گذاشتم روی دعای مادر بیگ، همون پارچه‌ای که همیشه با ما بود، و یهو بستمش دور چاقو رو بلند کردم. چند تا کلمه گفتم و از مادر بیگ اجازه گرفتم. مادر بیگ گفت برو که پشت و پناهت باشه، هم من هم خدای تو. جنگ اینجوری شروع شد که اول با تند و تیزی حمله کردن، اما بعدش من هر وقت بهشون خنجر رو وارد می کردم صدای شکستن 1000 تا شاخه رو می دادن. ولی یکی از اونا با سرعتی که فکرشو نمی کردم افتاد روی من. پنجهش گرم بود مثل گرمای آتیش. با چاقو همین جوری ضربه زدم، اما زدن تنش فایده نداشت، چون این بدن نمیدونم با زخم از بین نمی رفت. باید به یک شیئی که این دور و بر بوده ضربه می زدم. یهو دیدم زیر یه سنگ یه چیزی برق میزنه. درسته، شیشه بود، شیشه خون. سریع از زیرش در اومدم. یه فریاد و یه ضربه، همه چی تموم شد. همه چی. اون اجنه ها دود شدن به هوا و خاکستر شدن به زمین. سریع رفتم جایی که مادر بیگو گذاشته بودم روی زمین. گفتم مادر بیگ اینا کی بودن؟ گفت دژینه. گفتم چی هن؟ چی کار میکنن؟ گفت محافظین بودن که نذارن ما از اینجا رد بشیم. مادر بیگو پشتم گذاشتم و راه افتادم. سفر ما چند روز دیگه طول کشید. به خونه حکیم که رسیدیم، حکیم مردی بود با موهای سفید، دستاش پر از خط و خش دعانویسی. وقتی مادر بیگو دید فوراً گفت این بیماری از یه چیز طبیعی نیست. چند تا دعا نوشت، زخماشو خوب کرد، اما گفت تأثیری باقی مونده. تسلط اجنه روی جان و دستگاه بدن او، چیزی که هم جسم هم روحو ضعیف کرده که بتونه جونشو ازش بگیره. حکیم گفت این یا این که معجزه بشه. گفت باید هم زمان دوا هم آیین انجام بدیم. نسخش اینجوری بود: دود پاک کننده، دمنوش گرم، ضماد گیاهی و آیین دعا از خود حکیم. آن روز حکیم مثل پدری حواس جمع بود. بعد از 2 هفته مادر بیگ دوباره سرپا شد و حکیم گفت اسم این بیماری زخم تسلط. اما من میفهمیدم آنچه با من روبرو شده ترکیبی از تأثیر اجنه بر روان و ضعف جسمی بود، چیزی که باید با درمان جسمی و آیین روحی همزمان پاک میشد. وقتی برگشتیم روستا، مردم ما رو مثل 2 نفری که از مرگ گریخته باشن تحسین کردن. مادر بیگ دوباره توان دعا نوشتن و کار کردن رو پیدا کرد، ولی حکایت تنگزاغ از اون شب تا آخر عمرم از زبونم پاک نشد. خودم فهمیدم هر جنگی با اجنه فقط شمشیر و آتیش نیست، باید ریشه‌شون رو بزنی، ریشه‌شون رو پیدا کنی و از دل خاک بکشی بیرون، از این زمین پاک بشن. رفتم سراغ یک مرد آهنگر تو دل روستای مجاور، مردی که همه به او رستم آهنگر میگفتن. وقتی رفتم جاش و بهش پیشنهاد دادم که با هم کار کنیم و بیاد به روستای ما، اولش قبول نکرد، ولی به من گفت آهنو هر کسی بلد چکش بزنه، ولی اگه میخوای چیزی بسازی که عدالتو برپا کنیم، منم هستم، کمکت میکنم. منتظر همین روز بودم، فقط در روستای خودت برای من یه مکان بده. تمام وسایلشو سوار گاریش کردیم و همراه به اسبش رفتیم به سمت روستای ما. روزای اول شروع کردیم به ساخت یه کارگاه خیلی بزرگ پشت خونه من. بعد از اونم روزا زیر چکش اون گذشت. رستم به من آموخت که چطور شمش آهن و آلیاش کنم.
مقداری فولاد سخت، کمی آلیاژ مس برای انعطاف و مقدار کمی از آهن خام که خودش در کوه یافته بود. اما مهمتر از اون فن ادب بود. هر مرحله با دعا و حرص همراه می شد. هر ضربه به نامهای پاک همراه بود که مادر بیگ به من و رستم آموخت. ما یک تیغه ساختیم و اسمش رو گذاشتیم نورزون. نه اسم بلند اما معنیدار، چیزی که از نور بر تاریکی بتابد روی تیغه. رستم با قلم سوزنی خطوطی کنده کاری کرد، خطوطی که به من با وردهای مادر بیگ و کلماتی که از کتاب سیاه آموخته بودم. همون روز که ساخت شمشیر تموم شد یه خبر رسید. از دههای اطراف طلاهای مردم دزدیده میشه، طلاهایی که به زحمت جمع شده بود، نیمه سکه هایی که برای عروسی و خرج و مخارج زندگیشون استفاده میشد. اما من میخواستم به صورت پنهان عمل کنم. شب تعیین شده کمین گذاشتم. اون موجود جنی که کار دزدی میکرد در اون شب از سایه بیرون اومد. اون مثل سایه متحرک بود، دستاش شبیه قلاب و چشماش 2 نقطه قرمز. وقتی نزدیک صندوق یکی از پیرمردا شد، با نور کم و نفس کنترل شده حمله ور شدم. نورزون را در دست گرفتم و اسمای پاک و زیر لب گفتم. اولین ضربه انگار زوزه کشید اون موجود. اما وقتی یک ضربه با این شمشیر بزنی به هر کس، انگار 1000 تا تیغ و وارد بدنش کردی و 1000 بار خارج و ورود. وقتی که جونش از بدنش بیرون زد، اون موجود نابود شد و تمام طلاها همونجا روی زمین ریخت. من اون شب نه فقط طلاها رو پس گرفتم که برای مردم اون ده انگار یه قهرمان بودم، بلکه نجات دهنده شدم. پیرمردا اومدن و آنچه در خانه هایشان گم شده بود برداشتن. زنا، بچه ها، مردا، همه تمام سهمشون رو برداشتن. یکیشون گفت جهان ما از تو ممنون است، هرچه میخواهی بردار. اما من مرد ساده‌ای بودم. به پیشنهاد رستم بیشتر طلا رو نگه داشتم و گفتم برای روزای سخت دیگه ذخیره میکنمشون. و خود مردم همونا رو به خواسته خودشون بهم دادم. میخواستم پنهانش کنم. طلا رو زیر بستر یا درون دیوار. امن نبود. پس تصمیم گرفتم یه صندوق بزرگ بسازم. نه یک صندوقچه معمولی، بلکه یک خزانه اندازه یک خونه و اندازه یه خونه. آره، یه خونه. جایی که هر وقت نیازه بتونم اندازه یک اسب طلا بذارم داخلش، برای چند نسل جمع کنم، شایدم برای یک شخص. همینجا بود که مکث کردم به خوندن کتاب. واقعاً اون پیرمردا راست میگفتن. واقعاً داخل این کتاب یه گنج نهفته شده. واقعاً راست میگفتن. تصمیم گرفتم ادامه کتابو بخونم. بشنویم ادامهشو از زبون خود فریدون. رستم و من اونو ساختیم. دیواراش زخیم، سقفش زخیم، در آهنی با قفل تو در تو. مردم قدیم این جور پناهگاه ها رو اسم مختلف میذاشتن. خزانه، خزینه، گنجینه، گنچه، گنجه، همه چی میگفتن. اما من اسمشو گذاشتم خزانه عدالت، گنجینه فریدون. خزینه ما همون صندوق بزرگ که مردم بعدن یاد گرفتن بهش بگن خزانه عدالت جا داشت 100 واحد چیز توش بذاری. یه خزینه 100 تا جا داشت. اما طلایی که من اون اول گذاشتم داخلش، همون چیزی که اون مردم اون روستا دادن، فقط 1% از گنجایش اون بود. یعنی تیکه ناچیز، یه پشتوانه کوچیک برای روز مبادا. خودم میدونستم خزانه انقدر بزرگه که بتونه نسل‌ها رو پشتیبانی کنه و هر روزم قرار بود که بیشتر بشه. کم کم شایعه پیچید که خزانه عدالت طلاها داره از توش دزدیده میشه. اما طلایی کم نشد. اما بعضیا داشتن امتحان میکردن که از داخل خزانه دزدی کنن. اما هر کس که اومد
از اون شب با دهان دوخته شده و دست قطع شده برگشت. از هر کسی که پرسیدم گفت از طرف سیاهران اومده. این سیاهران یعنی یه موجود اجنه و شیطانی. پس پشت این ماجرا یه نگهبان تاریکی بود. یه نگهبان نه، یک فتنه. میخواست به من و مردم ضربه بزنه، اما من صبر نکردم تا بزرگتر بشه این ماجرا. هر بار که دزدا رو میگرفتم خودم میبردمشون وسط میدون شهر، نه واسه این نمایش، واسه عبرت. وقتی ازشون پرسیدم از طرف کی اومدین و کی فرستادتتون، همون جوابو میدادن، سیاهران. همونجا دست اولین نفرشونو گرفتم و با یه حرکت سریع قطع کردم تا انگشت ناپاکش از کار دور بمونه. وسط میدون مردم با هم گفتن دست دزد بریده باد و این جمله زمان ما بود. مردم اون روزا وقتی میخواستن عبرت و عدالت و فریاد بزنن همینو میگفتن. بعد از اون نشستم با بزرگای ده صحبت کردم. حاج میرزا کرم، عمو نور با عمامه کهنشون و کاک رحمت جلسه رسمی و جدی داشتیم. اون موقع حاج میرزا کرم گفت فریدون این راه آخره، مردم میترسن. گفتم راه آخر نیست، اما باید ریششونو بزنم. هنوز خیلی کارا مونده، هنوز خیلی اجنه مونده. عمو نور گفت مردم پس میخوان شب امن باشه. کاک رحمت گفت اگه کاری میکنی با حکم ده بکن. از این به بعد هر کاری بخوای میتونی بکنی برای این ده، اما پاتو کج نذار، پاتو کج نذار. گفتم باشه. حاج میرزا گفت از این به بعد دهو میسپاریم به تو که برای مردم هر کاری بکنی تا شر اجنه و شیاطین از سایه این مردم بره و کم بشه. گفتم هر فیصله‌ای باشه با رضایت شما و به خاطر عدالته. مردم رضایت دادن. من شروع کردم به دنبال ریشه رفتم. هیچ کسی بعد از اون روز دیگه جرأت نکرد بیاد سمت خزانه، ولی یکی اومد. انسان نبود. یه ضربه من ازش خوردم، یه ضربه من زدم و تموم. کل روستا وحشت کرده بود و فرار کردن سمت کوه. پایان قسمت اول. اگه تا الان سابسکرایب نکردی حتما همین الان دکمه سابسکرایب رو بزن و اگه از این داستان خوشت اومد لایک یادت نره و حتما توی کامنت ها نظر خودت رو برامون بنویس. منتظرم. خدا یار و نگهدارتون تا داستان بعدی.